در این جلسه دلیل تأکید من برای ترسیم سقف‌ها در پلان سیلینگ رو متوجه خواهید شد. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف همراه شما هستم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف را هنوز سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان سابسکرایب کن، نوتیفیکیشن تو اکتیو کن که آموزش های جامع نرم افزار رویت رو از دست ندید. دوستان، در این جلسه ما قراره با همدیگه ترسیم سقف‌های مختلف رو مقایسه کنیم و دلیل این که من تأکید دارم سقف‌هاتون رو در پلان سیلینگ ترسیم کنید رو آموزش بدم. اوکی، بریم وارد رویت بشیم و آموزش رو با هم داشته باشیم. میام بال رو میزنم و 3 تا روم اینجا ترسیم میکنم. خب میریم طبقه اینکه همه والها رو انتخاب میکنم بچه ها. میگم تا لول 2 بره. خب اینطوری اوکی شد. بعد وارد لول 2 میشم و از طریق فلور سقفمون رو ترسیم میکنم. این برای روم اول. اوکی، برای ما فرق نمیکنه. روم دوم، برای اینکه روم دوم رو براش سقف بکشم وارد سیلینگ پلان میشم، وارد لول 1 سیلینگ پلان میشم. خب حالا برای این از طریق سیلینگ یه دونه سیلینگ ترسیم میکنم. اتوماتیک سیلینگ رو میزنم، وارد اینجا میشم، خودش به صورت اتومات یه سیلینگ برای من ترسیم میکنه. نوشته های آفستش 3 متر. میتونیم بگیم اوکیه، مشکلی نداریم. و برای مورد آخر وارد 3D میشم. کامپوننت رو میزنم، مدلینگ پلیس رو میزنم و سیلینگ رو انتخاب میکنم. اوکی و ورک پلینم رو ست میکنم روی این دیوار. حالا اکستروژن رو میزنم، یه لاین ترسیم میکنم با آفست 60 سانت. دوباره یه آفست دیگه میگیرم به ضخامت خود سیلینگمون. لاین رو بر میدارم و ابتدا و انتهای سقفمون رو میبندم. اکستروژنم بهش میدم. اوکی، وارد 3D میشم، سقفم انتخاب میکنم. اگه دیدیم نداد باز هم اصلا مشکلی نیست. یه اکستروژن، میبینید که اروها ظاهر شد. تا انتها میبرم و این هم همچنین. این از سقفمون. خب بچه ها، فینیش رو میزنم. خب میریم از باطن اینا رو نگاه میکنیم. نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که سقف‌هایی که ما داریم در نهایت برای دکوراسیون داخلی ما احتیاج به لوستر داریم، احتیاج به لایت داریم، احتیاج به هالوژن داریم. پس باید بر روی سقف‌ها نصب بشه و اگر ما سقف سازه‌ای نداشته باشیم و از فلور به جای سقف استفاده کنیم، به همون اجازه نمیده که روی اون نصب بکنیم، روی سقفمون لامپ نصب بکنیم. میریم وارد کامپوننت میشیم.
و از اینجا یه لایت پیدا میکنیم. میتونیم وارد لود فامیلی بشیم، به قسمت RVT مون بریم. برای من تو رویته، شما هر جایی که سیف کردید، و از Libraries English برید توی یا لایتینگتون یا فرنیچرتون، ببینید که فرنیچر که نیست، برید وارد لایتنینگ بشین و آرکیتکچرال رو انتخاب کنید، اینترنال رو بزنید و یک سیلینگ لایت انتخاب کنید. توی لود میشه داخل پروژه. ببینید این سقفیه که از طریق کامپوننت ترسیم کردیم. این سقفیه که از طریق سیلینگ ترسیم کردیم. ببینید به راحتی به ما اجازه داد که لامپمون رو، دوسترمون، لایتمون رو روش قرار بدیم. و این سقفی که از طریق فلور ساختیم، بچه اصلا به همون اجازه نمیده که لایت روش نصب کنیم. پس دلیل این که میگم حتما از سیلینگ استفاده کنید به خاطر اینه، به خاطر اینکه تمام اکسسوری هایی که به سقف وصل میشه کاملا باید روی سیلینگ کار شه و بر روی کف سازه یا کف معماری قابل ترسیم نیست. خب به پایان این جلسه از جلسات آموزشی نرم افزار رویت رسیدیم. در این جلسه آموزش دیدیم که چرا ترسیم سقف‌ها در سیلینگ پلان بسیار با اهمیت هست. پس این نکته رو هیچ وقت فراموش نکنید. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. کامنت و لایک یادتون نره و ممنون میشم که این ویدیو رو برای دوستان مهندستون شیر کنید. خدا نگهدار.